بله سلام علیکم، بفرمایید. الو سلام شما انصاری، شما خوب؟ سلامت باشید. خوب شما آقا انصاری عزیز، من فریبرز هستم. اولین بار زنگ میزنم خدمت شما. من تا حالا تلویزیون شما رو ندیده بودم، بیشتر تلویزیون کلمه رو نگاه میکنم جناب انصاری عزیز. خب ولی حالا قسمت شد من چون بعدا اتفاقی برنامه شما رو دیدم، عرضم حضور حضرت عالی خیلی علاقمند شدم، گفتم با شما هم صحبتی داشته باشم. ببینید این آقایی که زنگ داده بود، اگه من اشتباه نشنیده باشم، ببینید ایشون از دوستان همون آقای شریفی داردسته اوناست. بنده میدونم این مغلط کاری ها رو، مذبذب بازی ها رو، بده صدای منم بشنوه ناراحت میشه به جهنم. ببینید اینا اصلا دنبال حقیقت نیستن. اینا دنبال اینن که بیان مثلا وقت شما رو بگن، شما رو اذیت کنن. بنده صدها بار اینا رو امتحان کردم. اینا رو دست ابن خلدون و کتابای تاریخی معتبر جهان میخوان بزنن. اینا هر روز یک کشفیاتی انجام میدن. خیلی عجیب و غریبه، خیلی جالبه. این آدم میخواد مثلا از اونها طرفداری کنه، خب ولی میگم دروغگو کم حافظه است. خود روستایی ابن خلدون برمی‌داره میاره میگه که آقا از زمان شورا شیعه بوده، زبیر و بقیه شیعه بودن، فلانی شیعه بوده. خواهیم شیعه ادامه پیدا کرد تا رسیده زمان کربلا و بعد کربلا. اونهایی که نامه نوشتن اونها شیعیان بودن. کتب تاریخی از کتب تاریخی معروف که حالا روایت‌های مختلف داره تا کتب تاریخی که تصحیح شده توسط افراد مختلف، اکثرا اتفاق نظر دارن. اینها شیعه و پیرو خاندان علی بودن و علاقه‌ای داشتن، چه سیاسی چه غیر سیاسی. ایشون فکر میکنه شیعه‌ای که صحبت شده در تاریخ که به امام حسین نامه نوشته شده باید حتما شیعه 12 امامی الان باشه، باید شیعه مجلسی باشه، شیعه کلینی باشه. داره مغلطه میکنه. شیعه رو یعنی پیرو دوستدار طرف، نامه نوشته بهش، چه از دیگه بعد سیاسی چه بعد عقیدتی فرقی نمیکنه، میشه شیعه. بنده قبلا مثال زده بودم، اگر قرار باشه اینا شیعه نباشن در کوفه و نامه ننوشته باشن، قاعده من از مریخ یعنی شیعه بودن آورده بودن. اینا شیعیان مریخی بودن که اومدن نامه نوشتن. بس اینا کی بودن؟ از زیر زمین در آورده بودن اینها رو؟ نه آقا، اینا شیعه بودن. اکثرشون هم متزلزل عقیده، دروغگو و عرضم حضور شما این که فقط دنبال منافع سیاسی بودن. بسیار آدمای پراکنده‌ای بودن و اصلا ثبات در اعتقاد خودشون نداشتن. این واقعیت نباید قبول کنه. حالا چرا جناب انصاری اینا مغلطه کار مزبزبن؟ درست. حالا من وقتا نگیرم بیرانگاه وقت باشه. خواهش میکنم جناب انصاری، من یه کلیپی، من شما رو نمیشناختم که یه کلیپی من دیدم، عرضم حضور حضرت عالی، یه تالاری دارم مثل ندای شیعه. بله. چند وقت پیش من داشتم نگاه می‌کردم، رفتم تو اینترنت نگاه کردم، یه مطلبی هستش اینا های شریفی دوستاش آوردن که آقای قزوینی یه مطلبی در مورد امام بخاری گفتن که امام بخاری ذهبیشون رو تضعیف کرده. من رفتم اون کلیپ رو 3 بار نگاه کردم. اون بله شما درست کرده بودن. من 3 بار اینو خدا شاده مرور کردم. نه اصلا ثابت نمیشه که اصلا بخاری عرضم حضور شما قائل به مخلوق بودن، یعنی خودش گفته باشه من قائل به این قضیه هستم. اصلا ثابت نشد از این کلیپ که ذهبی گفته بخاری ضعیفه. بله زهلی و ابو زرعه و ابن ابی حاتم اینها گفته بودن که روایت نمی‌کنیم، از ترک می‌کنیم روایت رو برای این که گفته شده است که ایشون به مخلوق بودن قرآن اعتقاد داره. خب در همین حد بود. یعنی من 3 بار کلیپ رو بالا پایین کردم، دیدم اینا دارن دست و پا میزنن چون اشتباهی که رئیسشون انجام داده و اون بخاری قرن 53 رو با هم جابجا گرفته میخوان اون رو تصحیح کنن، یه جوری تهمت بزنن به ذهبی، بگن که چی ذهبی گفته بخاری ضعیفه. هیچ چیزی از اون در نیامد. حیف وقتی که من گذاشتم اون کلیپ این نداشی رو کردم. خب ببین اینا اینجوری ان عزیز من، یعنی آسمان و ریسمان من میبافن، هزار مزخرف میگن. یعنی اگر لازم باشه بدیهیات هم زیر پا میذارن و دروغ‌های خیلی بزرگ میگن که بخوان آقا جون خودشون ثابت کنن. اینه. وگرنه این دیگه بنده میگم نه، من شما رو نمیدونم، نمیشناختم. من اون کلیپا رو نگاه میکردم که برای علیه شما بود. میگه آقا میخوای به واقعیت رو بفهمی برو اون مخالفش نگاه کن چی میگه. اون رو نگاه کردم، اون رو دوندم، آنالیز کردم دیدم ای داده بیدم بابا شما دارید راست میگین. این اصلا حرف هیچ ارزشی نداره. در مورد این قضیه شیعه هم میگه اینا این هیچ ارزشی نداره، باد هوا سایدن.
من از شما خداحافظی میکنم. قربان تشکر از شما. الله متعالستون کنه. مؤید باشید. حالا اگه وقت شد ما با اگه وقت شد انشالله به شما تماس خواهیم گرفت. ان شاء الله. سلامت باشید برادر. تشکر از شما. خدا نگهدارتون.